خوشنویسی را میتوان شاخصترین هنر در پهنه سرزمین‌های اسلامی دانست و آن را مثابه زبان هنری مشترک برای تمامی مسلمانان دانست. هنر خوشنویسی همواره برای مسلمانان ارزش ویژه‌ای داشته است، چرا که در بنیاد آن را هنر تجسم کلام رحیمی دانستند. آنها خط زیبا را نه تنها در نسخه پردازی قرآن بلکه در بیشتر هنرها به کار می بردند. این نمایشگاه حاصل 10 سال کار مداوم و جمع‌آوری آثار از اساتید بزرگ ایران هست و از جمله 2 اثر بسیار نفیس که در این نمایشگاه هست از استاد حسین و استاد حسن میرخانی که از بنیانگذاران انجمن خوشنویسان ایران بودند. هنرمندان خوشنویس در ایران و بسیاری از کشورهای اسلامی شأنی را که خداوند در قرآن برای قلم قائل شده است درک کرده و سعی نمودند که قلم خود را در مسیر نگارش این کلمات نورانی و مقدس به کار ببرند. نمونه‌های به جا مانده از این هنر بهترین گواه از اعتقاد معنوی و مذهبی خوشنویسان در طول تاریخ این هنر در جهان اسلام است. بی تردید هنر قدسی خوشنویسی یکی از بارزترین نمودهای هنر اسلامی و به خصوص تشیع علوی است. روح خوشنویسی با الهام از مضامین الهی و به خصوص آیات و احادیث مرتبط با آن از ابتدا شکل ویژه‌ای در میان باقی هنرها داشته است. همزمان با شروع خوشنویسی و علاقه من به خوشنویسی کم کم علاقه‌مند شدم به جمع‌آوری آثاری از بزرگان خوشنویسی ایران. کم کم این مجموعه ها جمع شد، این تابلوها از اساتید حالا یا خریداری شد یا به صورت هدیه بود و به صورت یک مجموعه خصوصی در اومد. حالا دیگه تصمیم بر این شد که ما فقط این منحصر به دیوار منازل خودمون نباشه و اینو بیاریم در معرض دید عموم بذاریم. گالری خوشنامی همچون نگارخانه کبیری با برپای نمایشگاه گلاب اشک میزبان هنردوستان است. هنرمندانی که آثارشان در مجموعه گلاب اشک رو نمایی شد عبارتند از مرحوم استاد حسین میرخانی، مرحوم استاد حسن میرخانی، مرحوم استاد ولی الله پروانه، استاد گرامی عبدالصمد صمدی، استاد گرامی محمد علی قربانی، استاد گرامی کیوان سرلکفر، مبین میرزا هاشمی. وجه اختصاصی این مجموعه حضور 2 اثر از اساتید بزرگ و به نام خوشنویسی ایران هست، استاد حسن و استاد حسین میرخانی که از بنیانگذاران انجمن خوشنویسان ایران بودند و شاگردان بسیار زیادی رو تربیت کردند که الان از اساتید به نام و بزرگ خوشنویسی ایران هستند. استاد حسن ملقب بودن به سراج الکتاب و برادر استاد حسین
استاد حسین هم که معرف حضورتون هست که ایشون کاتب قرآن به نستعلیق بودن و این دو اثری که من از این دو برادر بزرگوار در این نمایشگاه قرار دادم خیلی برام ارزش داشت و جالب بود و همچنین برای خوشنویسا که بیان و کارهای دیده نشده، واقعا این کارها به سختی به دست من رسید و حالا در این نمایشگاه ترجیح دادم که این کارها دیده بشه.